آقا سلام عرض می کنم خدمت شما رفقای عزیز. در مورد چاقوهای ژاپنی افسانه های خیلی زیادیه، با سنگ فلان باید تیز کنی، با سنگ فلان. اینایی که هست همشون درسته، اما بعضی از سنگ چاقو تیز کن هستن قیمتشون تا 2000 دلار هم میرسه. اما واقعیتش اینه که از اون اول که من کارم رو شروع کردم چاقوهای خوبی داشتم و با جنس کربن بالا آشنا بودم و اینکه جنس های کربن رو میشناختم. چاقو دمشقی، بهشون داماسکوس اصطلاحا میگن، چاقو مورد علاقه خودم بود و همیشه دوست داشتم که داشته باشم. من یه کلکسیونی از همه اینا جمع کردم که هم چاقو های کربن داماسکوس دارم و هم چاقو ویجیتن استیل ژاپن. اینا دیگه بهترین هاست، فکر نمی کنم تو دنیا اینا بهتر داشته باشیم. در مورد نحوه تیز کردنش، شما حساب بکنید به اندازه یه دونه مثلا 5 تومانی ایران بود، یه دونه 5 تومانی دستتون اینجوری فاصله میدید از نوک، از ابتدایی ترین قسمت میکشید تا انتها. ببینید اصلا کار نمایشی هم نمیخواد بکنید، ضربه نزنید، ضربه خودش تیغه رو خراب کنه، بعضی شپ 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 اونم هست درسته، ولی این کجا و اینی که من میگم کجا. ببینید به این شکلی از ابتدایی ترین جا تا انتها میبینید. حالا این طرفو میبینید، یه طرفش زبره و یه طرفش خیلی نرمه، این طرف نرمه. خب مثلا به فرض مثال میخواید بکشید، یه بار از این ور میکشید، یه بار از این ور. این ور کارش اینه که یه لایه بر میداره و این ور پالیشش میکنه. کلا وقتی که پالیش بشه دیگه هیچ زبری هم نداره، عیناً روز اول تیزه. این سه مدل چاقو داخل وبسایتمون هست، این مخصوص سبزیه، اینم چاقوش خوشدستیه، سانکاتو نایف. من خیلی دوست دارم، ولی چیزی که همیشه استفاده میکنم شف نایف و خیلی مردون است. آقایون دوست دارن کباب درست کنن برای خودشون، میتونن یه شف نایف بگیرن و خانوما میتونن همین سانکاتور رو داشته باشن. هم برش میتونید باهاش بزنید، هم برای خرد کردن، هم برای بیخس کردن، برای همه چی استفاده میشه. اینم قدش نسبتاً بزرگه، اگه کاهو و کرم و چیزای خیلی بزرگ بخواید خرد بکنید اینم چاقو خیلی خوبیه. اما چیزی که مورد علاقه منه این چاقو شف نایفه. اما خانوما بعضیا میگن چاقو برای دستمون بزرگه، میتونید این مدلشو بگیرید. اینم همین چاقو دمشقیه که بهتون گفتم، اینام 68 لایه است، داماسکوس و ژاپنیه. اینم کوپر پترنشه که اکثر داماسکوس ها اینو دارن اگه اصل باشن. اینا رو من تقریبا 3 سال پیش خرید کردم و یه مبلغ خیلی زیادی، اون موقع هلوهوش 250,000 دلار من چاقو خرید کردم، ولی الان اگه همینا رو بخوام خرید بکنم خیلی قیمتش بیشتر از این حرف هست. و دیگه اون سوپلایری هم که به من داشت میداد و برام از ژاپن چاقو میفرستاد با قیمت الان شاید دقیقا یه مبلغ خیلی زیادی روش اومده باشه. همون موقع هم گرون بود، من زرنگی کردم، پول نقد گذاشتم، جنس ازشون گرفتم و این جنس هم دارم. چاقو فقط اون بلک ونزی بود که بهتون گفتم رنگ مشکی روش داشت، اون سولد آوت شد، دیگه ندارم ازش. این چاقوام یه تعداد محدودی ازشون هست و یه خبر خوشم بهتون بدم، 25% به مناسبت روز مادری که تا چند وقت دیگه داخل استرالیاست من تخفیف گذاشتم و کافیه که برید توی وبسایتم، یه قسمتی میگه آیا شما کوپن دارید به انگلیسی، تو همون قسمت کلیک میکنید و کلمه مادر همون مادر میشه، به انگلیسی تایپ میکنید و 25% بهتون تخفیف میده. یعنی اگه این چاقو قیمتش 100 دلاره، 25% تخفیف بگیرید 75 دلار میشه و این چاقو رو تو مارکت اگه ژاپنی باشه و اصلی باشه با این مبلغ حتی تو خود ژاپن هم نمیتونید پیدا کنید. من شاید بالای 50 تا چاقو برای خود ژاپن فرستادم، چون من عمده خریدم قیمتش خیلی مناسب در اومد. اینم برای تیز کردنش به همین شکل، اب بالا میکشیم تا به پایین، ضربه هم نمیزنیم، وقتی که گذاشتیم خیلی آروم به همین شکل. اونایی که حرفه‌ای نیستن میتونن بکشن. حالا برای پولیش کردنش هم از همین طرف با همون زاویه میتونید بکشید و چاقو تیز تیز میشه. اما دقت بکنید این چاقو، ببینید اینا رو میبینید، اینا اون برای این لایرهای خود این لایه‌هایی که چاقو داره، اما چاقو رو نباید دمیجش کنید. وقتی که میکشید فقط باید اینجا با سنگ برخورد بکنه، بعد یه مدت چاقو زشت و بد میشه. در رابطه با نگهداریش، تمام چاقوها نیاز به یه نگهداری خاص دارن. برای نگهداری کردنش خیلیاتون سوال میکنید، این چاقوهایی که میبینید یه باکسایی داره، یه جعبه‌های چوبی داره که رطوبت هوا رو میگیره، بعد اینکه استفاده کردید میتونید داخل جعبه خودش بذارید، خشکش بکنید کاملا با دستمال، بذارید داخل جعبه خودش و ضد رطوبت جعبه خودش هم. از چاقوها همیشه تیز میمونه. ژاپنیا
که با چاقو کار میکنن وقتی که از چاقو یاد میکنن میگن پسرهای من. باید برای ابزاری که توی آشپزی داری ارزش قائل بشی و دوستشون داشته باشی. هر مقداری که ابزارتو دوست داشته باشی برات مفیدتر واقع میشه. من چاقوامو دوست دارم، همیشه مرتب، همیشه منظم نگهشون میدارم. یه سری چاقو از ایران دارم که کوالیتی آنچنانی نداره، دوره قدیم، ولی همونا رو هم لوک افتر میکنم و نگهداریشون میکنم. لینک خرید وبسایتو همین پایین میذارم و پیشاپیش روز مادر استرالیایی رو به همه مادرها تبریک میگم. من همتون رو دوست دارم و اینکه شاید باور نکنید، شاید مثلا از این آفی که من گذاشتم و این تخفیفی که گذاشتم سود آنچنانی آیدم نشه، اما دوست داشتم که همه تون مادرتون رو خوشحال بکنید. خیلی ها خریدن و به آدرس مادرشون پست کردن. به هر حال دمتون گرم. به فکر میکنم 3 هفته دیگه از این تخفیف باقی مونده. لطفاً برید و وبسایت و چاقو مورد علاقه خودتون رو بخرید. اگرم این محصولات هم تموم بشه دیگه از این مدل چاقو نمیتونم بیارم، چون قیمتشون وحشتناک گرون شده. بس قبل اینکه تموم بشه برید چاقو خودتون رو خرید بکنید و به عنوان یادگاری هم مادش باشید. من بمیرم اینا تو بلک مارکت و بازار سیاه خیلی گرون قیمت میشه. آقا دم همتون گرم، دوستتون دارم و به خدای بزرگ میسپارمتون. خبر خوشم بهتون بدم، خیلی خوشه. اون زعفرونایی که من دم میکنم همه میگه آقا چه رنگی داره، چه عطری. این زعفرون، این همون زعفرون سرگل دستچین شده است. این برند عباس‌زاده است که داخل استرالیا هست و میبینید کامل معلومه. با کمپانیش صحبت کردم، گفتم یه هدیه به فالوورای ما بده و اینم هدیه شماست که از این کمپانی گرفتم. اینا هم به صورت رایگان برای سینگل لایف هایی که میخرید چاقوها تکی یه دونه میاد، میگیرید دم میکنید و حالشو میبرید، جوجه کباب، نمیدونم تحچین، هرچی خواستید درست بکنید. و در ضمن این کارت هدیه رو هم ازشون من گرفتم برای شما عزیزان که تو این سالها کنار ما بودید. خریده بعدیتون اگه خواستید این کمپانی بکنید 10% هم میتونید تخفیف بگیرید. آقا اینا همه برای شماست. اونایی که چاقوهاشون رو خریدن اینا میاد برای سینگل نایف ها، اما با ستا نمیتونم بفرستم، ولی برای سینگل نایف ها براتون میفرستم. آقا دوستتون دارم، من همیشه به یادتونم. منو فراموش نکنید، فراموشتون نمیکنم. دمتون گرم، خدا نگهدارتون.